سلام. اهل کجایی؟ اهل کدوم خاکی؟ هر ذره که در خاک زمینی بوده است، پیش از من و تو تاج و نگینی بوده است. گرد از رخ نازنین به آزرم فشان، کان هم رخ خوب نازنینی بوده است. فکر میکنی چند روز طول بکشه که بتونی مرز خاکی دور تا دور کشورت رو پیاده راه بری؟ تو خوب میدانی وقتی قلب تیر خورده میکشم، اشاره به کمان آرش است که تیرش اشتباهاً به جای اشتباهی نشست و مرز میان من و تو را نشان داد. آخرش نگفتی اهل کجایی؟ خاورمیانه اسم زنی است که منم، زنی که لباسهایش را در تشت خون میشوید و ظرفهایش را در اشک خود خیس می کند. زنی که صبح به صبح چای گل سرخ دم می کند و هر شب روی اجاقش خورشت دل و جگر آدم بار می گذارد. زنی که بچه هایش را به حمام خون می برد و هیچ صابونی ندارد تا از تنشان کثیفی نفرت را پاک کند. خاورمیانه منم، مؤمنه‌ای که هر روز سر سجاده خاکالودش 24 رکعت نماز میت می‌گزارد قربتاً الله، و هر بار که به سجده می‌رود خدا می‌داند که دیگر برخواهد خواست یا نه. خاورمیانه منم، زنی که هر سال در صیقه مردی است که اسمش یا قیام است یا قتال است یا جنگ یا جهاد. خاورمیانه منم، زنی که هرگز به عقد دائم صلح در نیامد. جهیزیه‌ام را همسایه ها بر سر گذاشتند و هلهله کنان برایم آوردند. شمشیر مروارید نشان عربی و قبض اسلحه غربی. بر سرم نقل مین و پولک خمپاره پاشیدند. خاورمیانه منم، تنها عروسی که لباس عروسیش هیچ وقت سفید نبود، زیرا سرخی سنت ماست. خاورمیانه منم، زنی که سرانجام تیر بارانش می کنند. اگر دشمنش او را نکشد، دوستش او را می کشد، و اگر دوستش نکشد، پدرش او را می کشد، پسرش او را می کشد، شوهرش او را می کشد، و اگر هیچ کس او را نکشد، او خودش ناامیدی را روی شقیقش می‌گذارد و شلیک می‌کند. خاورمیانه منم، برای به خاک سپردن جنازه‌ام به گورستانی بزرگ محتاجم که شرقش به تاریخ تعصب می‌رسد و غربش به جغرافیای جهل. از کلاهت برای ما سرزمینی بیرون بیاور، برای ما مادرانی بیرون بیاور که بیمار نشوند
دوستانی که مهاجرت نکنند، خانه هایی که جنگ نشانیشان را ندانند. ای جادوگر، از خرگوش ها خسته شده ایم.